خب منم بهش گفتم که شب لباسا رو اتو بزنه، صبح قبل بیدار شدن من میتونه بره ورزش. وقت بیشتری هم گیر میاری. وقتی اینو بفهمه نیازی به این همه آشوب و سر صدا نیست سر صبح آخه. عزیزم این که جنجال به پا کردن عادت قدیمیشه. ظاهرا سرش شلوغه اما هیچ کاری نمیکنه. باشه شما ناراحت نباش مادر من. از فردا همه چی درست پیش میره ها؟ فردا درست میشه باشه؟ مادر ناراحت نباش دیگه، سر کار دلم میگیره. خب دیگه مامان، من میرم سر کار. خدا نگهدار. باشه پسرم، راستی شاه نواز، برگشتنی خواهرتم با خودت بیار. مامان خونه آبجیا بده خیلی دوره. حالا خونش دور باشه باید همینجوری به امان خدا ولش کنی؟ آره؟ داداشش نباید بهش یه سر بزنه؟ چرا رک نمیگی زنم نمیذاره؟ چی میگی مامان؟ من به اون انقدر اجازه ندادم که در مورد مادرم و خواهرام نظر بده. اگه همچین کاریو کرد یادتون باشه آخرین روزشه تو این خونه است. بی خیال پسرم، خوب میدونم چقدر زورت به زنت میرسه. اگه زورت میرسید که ازمون دوری نمیکردی. غذا میپزه میره تو اتاق، بچه ها از مدرسه میان غذا میخورن تو اتاقن، آبجیت میخواد باش حرف بزنه تو اتاقشه. مسکان بله. مامان میگه که همیشه تو اتاقتی. چی؟ من؟ آره تو. پس کی؟ در ضمن مامان میگه آبجیا بده که میاد براش قیافه میگیری. کی من؟ نه همسایه ها. چند هفته میشه که حواسم بهت هست، همش یه بهونه گیر میاری و تو اتاقت میمونی. نه اصلا اینجوری نیست. خب باید برای بچه ها وقت گذاشت، درسته؟ مگه بچه ها دیروز به دنیا آمدن؟ چرا رک نمیگی که نمیتونی خواهر شوهرتو تحمل کنی؟ واسه همینه که با آبده من نه حرف میزنی نه یه دقیقه کنارش میشینی. براتون سوء تفاهم شده. اصلا اینطوری نیست مادر جون، من خیلی بهش احترام میذارم. حالا هرچی، برای بار آخر دارم بهت میگم، برای من مامان و خواهرام خیلی اهمیت دارن. اگه میتونی خوشحالشون کنی بمون، وگرنه در اونجاست میتونی بری خونت. پس مامان شما بذاریم من شب حتما آبجیا به در میارم اینجا. باشه پسرم، همیشه خوش باشی و خدا بهت سلامتی و عمر طولانی بده. پسرم این ورم ببین، آبجیت خیلی ناراحته. وای خواهر کوچولوی قشنگم، کی ناراحتش کرده؟ چیزی نیست پسرم، آزرا ناراحتش کرده. چی؟ چرا آزرا؟ با آبجیم دیگه چی کار داری؟ شما دوتا خوب به حرفام گوش بدین. برای ما اول مامان و خواهرامون خیلی اهمیت دارن و بعد پیوندهای دیگه. همسر زیاد پیدا میشه اما مادر و خواهر دیگه پیدا نمیشه. نه داداش شاهنواز، ما که با دیدن شما خیلی خوشحال میشیم. خدا چشم حسودو ازمون دور کنه. آمین. آمین. باشه مامان، خدا نگهدار، خیلی دیر شده. باشه پسرم، خدا نگهدار، به سلامت. منم میرم، فقط دعا کنید امروز خوب بگذره. آمین. خدا نگهدار پسر گلم. چقدر زن بدجنسیه، انشالله زودتر بمیره.